تشریف آوری همه دوستا را در محفل شب سال نو خیلی مقدم میگم هموطنان خود ما را و میهمانای ایرانی که تشریف دارن خوش آمدن. قبل از اینکه برنامه را آغاز بکنم یک حرف یادآوریش ضرور میدانم. به خاطر خالی بودن جای دو تن از دوست بسیار عزیز و گرامی ما، کارگر صاحب و شادروان سارنوال صاحب برهان، با ما وداع کردن و از جهان رفتن. موج نلرزد باد، غنچه نخندد به باد، برگ نجنبد به شاد، باد بهاران. نوروز یکی از رسم رواج‌های عنعنی کشور ماست که هر سال برگزار میشه و ما زیاد خوش هستیم و رسم رواج نوروزی ما چیزی که داریم دیگه. سری کلانات زیادتر میفهمن نوروز. سفره افسین داریم که باید بعضی از چیزا باشه که به حرف سین شروع میشه، مثلا سبزی و یگان چیز دیگه که سمبولای مختلف دارن. ما سمنک هستیم، سبزی چلاو میکنیم، اف میوه دیگه چی هست؟ دیگه تا جایی که ما میشناسیم نوروز سال نو میباشد و از سلام نوروز سال دیگه و نوروز آیین زردشتی بود فکر کنم. امسال هم خوشبخت هستیم که در کوپنهاگن با دوستا و خانواده های افغانی همه یک جایی جشن تجلیل میکنیم. سال نو خوش برای همه میخوایم. بیا ای نوبهار بکشا دل پژمرده ما را، شگوفا کن ز انفاست لب خشکیده ما را، بیفشان بذر پاکی و صفا در دامن میهن، گلستان کن زمین خاره و تفتیده ما را، از این ویران سرا برکن بساط شب پرستان را، نورافشان کن ز الطافت ره بگزیده ما را. و همچنان سال جدید را به امید افغانستان مستقل، آزاد و پیشرفته که در آن فرهنگ اعتماد، احترام، تحمل، گذشت، ترحم، مفاهمه، دوستی و محبت گسترش یابد تا مردم عزیز ما در حل مسائل مبرم و حیاتیشان خود سازنده باشند. تا به کی محبوس سنت ها شویم، ریشخند مردم دنیا شویم، کاروان عقل و دین پیموده را ما هنوزم فکر استنجا شویم. باز آمد نوبهار ای هموطن، خیز تا با یک نفس بالا شویم. مراسم چطور بود الان؟ تاکنون خوبه، بد نیست، ولی گرم نشده. تا گرم نشده، والا نمیدونم این گرمیشو چی میدونی؟ چی نبوده که گرم نبوده؟ شاید گرسنه هستن مردم بعد از غذا خوردن احتمالاً که گرمیه. چیزی که خوب در یادم مانده که پتاقی بازی زیاد بوده، فشنگ بازی بسیار زیاد بوده اونجا. به تناسب به حساب اینجا خب اجازه نمیتن، باید اجازه مخصوص بگیره که از بازی چی کنه. ولی در افغانستان اگر پتاقی هم نمی بود کلاشینکوف خب فایر میکردن مردم. بله دیگه. اینی رفیق ما کس بسیار خوب شعر میتونه بگه. اگر یک شعر براتون به مورد نوروز اگر بلد باشه، یک شعر عادی بگو. ما شعر میر تا بالا در ذهن میتونه مونده، اگر پیر شدیم
هوای دنمارک ما رو بیخی به شیر ساخته. شیر رفته بیا در پلنگ مانده والی. زیم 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 بدکی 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 بر اساس خبری که از طریق رسانه ها به نشر رسیده ملل متحد این روز من حیث یک مناسبت جهانی شناخته و اعضای ملل متحد مکلف هستند که این روز شامل تقویم خود بسازند و از این روز تحلیل به عمل بیاورند. خاطره خوش ما بوده و سال نو ما در وطن ما می بودم است که آرزو میکنم سال نو ما در وطن ما می بودم اونجا تجربه میکنم اونجا خوب بود اما اینجا در ملک مسافری دیگه چی سال نو است بس